السلام علیکم دوستا. اگرچه ما یک دانه قسط از اختطاف یا اغوا کرده جور کرده اشته بودم و ام پی 4 هم جور کرده بودم، خبر ندارم که چیز کار شد دیگه. التوغنم پیدا نمیتونم دیلیت شده از گیرمه دیگه. چی مخوره تقریبا 1 بجه از اپریشن تیتر برشتم تا 4 بجه را مگه پتیشی واس کو پتیشی یا پانسمان که کده پنبه بله چیم میشته بود برو خو ما واس کدم، مگر ایتا صبح را هر چیز دودنه معلوم میشه. از این خاطر باز یک پلاستر دیگر رو بلش زدم دیگه. فعلا تمام دنیا رو باز قد یک چیم خطوغنم. یک ریزه جمله از شمس تبریزی را میخواستم بردیشم بگم. مگه مولانا روم، مولانا جلال الدین بلخی که مونگی او مگه استاد از شمس تبریزی بود. از شمس تبریزی پرسان کرد، گفت که استاد محترم امی غم و اندوه هزمو چرا کم نمیشه؟ شمس تبریزی گفت که کم میشه، بالکل کم میشه، به شرطی که خود خور وسعت بدین، خود خور وسیع کنین، خود خور کتاکین، غم کم میشه، غم ریزه میشه. اگر خود خور در نظر خور ریزه آوردین، خود خور کم آوردین، بزمی اندو امیتر کتامم ندیگه لخمی که علی زبور برادر جانز کوشش نکی قرض کنی.